به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی شیرین و تاریخی شروع میکنیم. همویه، شکوه و عظمت پادشاهی سامانیان و حدیث دلدادگی. نویسنده حسین قلی مستعان. داستانی از عشق و هجران. انتشارات سمیر زرین در تهران در سال 1386 این کتاب رو چاپ کرده. موضوع این کتاب زمینه داستان‌های فارسی است. امیدوارم که این کتاب رو نخونده باشین و من وقتی براتون میخونم اینقدر لذت ببرین که حتما برای خودتون تهیه کنید و تا انتها بخونید. این کتاب حجم بسیار زیادی داره، هولوش 1000 صفحه هستش و بدون هیچ پیش مقدمه و پیشگفتاری شروع شده. فصل 1. با من همراه باشید که این کتاب زیبا رو کشفش کنید. شبیخون به شهر. جیهون خونهای گلگون را شسته و برده. آفتاب فروردین را بر سینه پرخروشش گرفته و از نسیم بهاری به وجد آمده بود. بخارای جانپرور و خیالانگیز را از دور نگاهبانی کرده. افشنه، بیکند، رامتین، برکد، فربر، رخشه، وردانه و کرمینه بهشت‌آسا را از فیض لایزال خود سیراب می‌ساخت. بخارا با توابعش، با اقمارش، با شهرهای کوچک و دیه‌های آبادش چون خوشه آشفته‌ای از گل‌های رنگارنگ در دامن کوهساران و در گذرگاه رودها و جویباران به زیورهای نوروزی آراسته بود. مردمش آرامش سال پیش و شکرانه این نعمت را که طی آن سال خونی بر خاک نریخته و داغ جگرگوشه‌ای بر دل ننشسته بود جشن گرفته بودند. سال 262 هجری بود. یک سال بود که اسماعیل ابن احمد سامانی پس از آنکه مدتی مورد بیمهری بود بار دیگر از طرف برادرش نصر ابن احمد امیر بزرگ و دلاور ماوراءالنهر به فرماندهی بخارا منصوب شده و با گروهی مرد جنگی و تنی چند از بستگانش به این شهر آمده بود. او جوانی بود 27 ساله. حوادث خونینی که در 3 قرن اخیر بر بخارا گذشته بود، هجوم‌ها، یغماگری‌ها، راهزنی‌ها و دزدی‌ها، قتل عام‌ها، مطامع امیران و پادشاهان خودخواسته آتشپرست، فجایع تخشاده و خاتون مادر او که مدتی بر این ملک حکومت می‌کرد، خونریزی‌های قتیبة ابن مسلم و کشتارها و زجرها، مبارزات مربوط به تغییر دیانت و قبول اسلام، جنگ‌های ابو مسلم و زیاد ابن صالح با شریک مهری، مظالم سقدیان یا سغدیان، ظهور مقنع و دستاندازی او بر مال و جان و نوامیس مردم، شرارت‌ها و خونریزی‌های دزدان خوارزمی و حمله نیروی حسین ابن طاهر و ستمگری بی‌حد او مردم بخارا را در وحشت فرو برده بود. به ویژه در این ایام که اسماعیل توانسته بود آرامشی در آنجا برقرار سازد. اسماعیل که مردی بود خداپرست، سلیم، مهربان، مشفق، زیر، دستنواز و پیرو حق و حقیقت، خوش داشت که رعایا و پیروانش در شادی و رفاه به سر برند و هرگز چیزی پیش نیاید و خطایی از او سر نزند که به بدی یادش کند. مردم اسماعیل را که قبلا مدتی کوتاه بر بخارا حکومت کرده بود به دلیل این صفات با ارزش
و به دلیل آرامشی که از آغاز عهد جدید حکومتش در بخارا و نواحی اطراف آن به وجود آمده بود دوست می‌داشتند و به تقویت او می‌کوشیدند. هنوز این امیر مهربان قدرتی را که در خور او بود به دست نیاورده بود. یاران وفادار و اطرافیان فداکارش انگشت شمار، لشکریانش به نسبت سرزمینی حادثه‌خیز و رغبت‌انگیز و مورد نظر اهل طمع چون بخارا ناچیز و خزاینش خالی از زر و سیم بود، ولی او خود امید داشت و مردم نیز امیدوار بودند که به زودی همه این نقص‌ها برطرف و همه کارها به سامان شود. اسماعیل پنجمین پسر از 7 فرزند برومند احمد بن اسد حکمران سمرقند بود. جد احمد یعنی پدر پدرش یکی از خداوندان دهستان‌آباد و پربرکت سامان بود که خود و اسلافش سامان خدات یا خدات یعنی صاحب و فرمانفرمای سامان نامیده می شدند. آخرین سامان خدات که به راهزنی و عیاری اشتغال می ورزید پس از تسخیر چاچ و منصوب شدن به حکومت بلخ از طرف اسد ابن عبدالله والی خراسان و مبلغ دین اسلام از دین زرتشت به دین اسلام گرایید و به همین مناسبت فرزند خود را اسد نامید. فرزند اسد از طرف مأمون الرشید خلیفه عباسی به حکمرانی ایالات مختلف منصوب شد. احمد پدر اسماعیل سامانی یکی از فرزندان اسد بود که بیش از همه کفایت و لیاقت داشت. پس از آنکه یعقوب لیث صفاری به اوج قدرت رسید و طاهریان رو به زوال رفتند و پس از مرگ احمد بن اسد که مصادف با آن اوقات بود، المعتمد خلیفه عباسی ولایت ماوراءالنهر را به کف کفایت نصر بن احمد پسر بزرگ احمد بن اسد سامانی سپرد و او هر یک از برادرانش را به حکومت یکی از شهرهای این سرزمین و جمله اسماعیل را که مدتها بیش از دیگر برادرانش مورد توجه و عنایتش بود به فرمانفرمایی بخارا گماشت. این 7 برادر را خواهری بود بی نهایت ظریف و زیبا که آفتاب حسنش از 10 سالگی درخشیدن گرفت و دلربایی از جمال پرستان صاحب دل آغاز کرده بود. پدر نام هاجر بر او نهاده بود، شاید به آن مناسبت که پس از اسماعیل به دنیا آمده بود. ولی مادر چند سال بعد نام رخند یا رخند را به گواهی قلب خود برای او برگزیده بود. شاید به این دلیل که هرگز خنده از رخ این دختر زدوده نمی‌شد، چنان که در حال خشم و خروش نیز خندان یا متبسم به نظر می‌رسید. همه برادران رخند را دوست می‌داشتند و از خرد و کلان پیرامون شمع جمال او می‌گشتند. ولی در آن میان اسماعیل بیش از همه دل در گرو مهر این خواهر داشت. هم اسماعیل و هم رخند به شدت به یکدیگر علاقه داشتند. این برادر و خواهر هم از آغاز با هم مانوس شدند، چنانکه رخند تا هنگامی که هنوز پا باز نکرده بود از آغوش مادر و دایه و پرستار و لله می‌گریخت و بر دوش اسماعیل می‌نشست و پس از آن بین برادران بزرگتر و کوچکتر و دیگر اطفالی که در خاندانش بودند هیچ کس جز اسماعیل را به بازی نگرفت. بام تا شام و شب تا دیرگاه این برادر و خواهر فارغ از همه دنیا با هم گرم بازی و گردش بودند. شب بسترشان کنار هم بود. ساعتی اسماعیل قصه می گفت و چنان بیدار می ماند تا رخند به خواب می رفت. آنگاه بوسه‌ای بر کنج دهان خواهر می زد و آماده خفتن می شد.
چون سالها گذشت و اسماعیل به سن رشد رسید، محبت روزافزون او نسبت به خواهرش رخن بیشتر شد. همچنان که علاقه خواهر نسبت به برادر از حد افزون بود، به گونه‌ای که علاقه بین این امیرزاده با خواهر از حدود محبت برادر و خواهری گذشته و به مرحله عشق افلاطونی رسیده بود. هرچند کسان اسماعیل و رخن و بزرگتران خانواده کوشش بسیار به کار بردند تا بین این برادر و خواهر جدایی اندازند، ولی هر دفعه با مقاومت عجیب و با خشم و خروش بیپایان رخن مواجه شدند و چون همه افراد خانواده و برادران از جان و دل دوستش می داشتند و چندان طاقت نداشتند که قطره اشکی بر رخسان فروزار او ببینند، چه رسد به آنکه آسیب و عذابی بر او وارد آید و رنجور گردد. سرانجام دل به قضا نهادند و چاره‌ای جز آن نیافتند که این برادر و خواهر را به حال خود گذارند و هرگاه که کنار هم به راز و نیاز و محبت سرگرمشان ببینند مزاحمشان نشوند. هرچند ماه و سال بر رخن می‌گذشت، آفتاب رویش درخشانتر و گل زیباییش شکفته‌تر می‌شد. مقنع خدای نقابدار خراسان، این مرد عیار افسونگر، اگر از دهان شعله‌های آتش خود افروخته‌اش یا از میان ابرهای آسمان رویاییش در آن اوقات بیرون می‌آمد، این دختر را از آیات بزرگ و معجزات با پرشکوه آفرینش می‌شمرد و بین زنان و دخترانی که در حرم سرای افسانه‌ایش جمع‌آوری بودند مقام اول به او می‌بخشید. رخن قامتی بلند و رسا داشت که در 14 سالگی به بالای برادر 22 سالش اسماعیل رسید. گیسوی تابدارش شبه رنگ بود و چهره کشیده‌اش را بینی باریک بلندش به 2 قسمت متمایز کرده بود و این چهره از هر سمت به صورت دیگر دیده می‌شد. گمان می‌بردی که در نیمرخ زیباتر از 2 تن زیباترین دختران بهشت گرفته و با ترکیب آن 2 این چهره را ساخته‌اند. زیباتر و فروزانتر از همه چشمانش بود که در نظر اول فروهشته و نیم خفته دیده می‌شد و اضطرابی در دل می‌افکند که در این حالت که چنین دلپذیر است، اگر گشوده شود چه حالت خواهد شد. لطفش، جاذبه‌اش، قدرتش، خشمش، سخن گفتنش، فرمان دادنش نیز در چشمانش بود. رفتاری چنان با شکوه داشت که مانندش در هیچ ملکه‌ای دیده نشده بود. مردم بخارا که هنوز حکایات زندگی ملکه فرمانفرمای قرن پیشین، مادر تخشاده و جاذبه عجیب او را از یاد نبرده بودند، اعتراف می‌کردند که وی هرگز نمی‌توانست از لحاظ جاذبه و ابهت و شکوه به پای رخن برسد. از آن زمان که رخن از 12 سالگی گذشت و آثار رشد و بلوغ در اندامش، در وجناتش و در چشمانش آشکار شد، هرگز اتفاق نمی‌افتاد که مرد و زنی هر چند متشخص و قوی و جبار باشد، با او مواجه شود و بتواند از چشم به زیر انداختن و سر فرود آوردن و بر خود لرزیدن خویشتن‌داری کند. همه را مجذوب می‌کرد با نیرویی چون نیروی جاذبه عشق، ولی همعنان با این مجذوبیت ترس هم پای در میان می‌نهاد و همیشه بی هیچ استثنا هر کس که دوستش می‌داشت هم در آن حال از او می‌ترسید. ترس از همه چیز، حتی ترس از آن که فرمان قتلش صادر شود، ولی بسیار بودند کسانی که خوش داشتند به خاطر او و به فرمان او خونشان ریخته شود. شاید از همان روزگاران بر زبان شاعران شوریده سر و شیرین سخن ایران گذاشته شد این لطیفه دلکش که تو ای نازنین دلدار ستمگر، تیغ برکش و ببین که آماده جان دادن به دست توام. چون سال عمر رخن از 16 گذشت، از دور و نزدیک افرادی از نامداران
از امیرزادگان، خواه از منصوبان خاندان سامانی یا از دیگر خاندانها به شنیدن وصف زیبایی سحرآمیز و شورانگیز او خواستارش شدند و چه بسا که کاروانهای مجلل از این سو از جیحون می‌گذشتند یا از سوی دیگر دشت‌زارها و کوهساران شرق و شمال را زیر پا می‌گذاشتند. در سمرقند یا فراغنه و چاچ یا در هرات، هر جا که پدر این تازه گل گلستان لطف و کمال اقامت گزیده بود، روی نیاز بر آستانش می نهادند و خواستار مزاوجت با این دختر می شدند. ولی رخند با لبخند زوال ناپذیرش که بیشتر جلوه غرور و بلند نظری به نگاه شاهانش میداد، با اشاره ای از گوشه قوس ابرو و به پدر یا مادر یا به برادرانش میفهماند که هیچ یک از اینان را نمیپسندد و حاضر نیست درباره این امر کلامی بشنود و جوابی بگوید. خواستگاران که در آن میان دلباختگان دلسوخته و بیقرار نیز کمیاب نبودند، سرافکنده و مایوس می‌رفتند و دلیل این امتناع را افسانه‌ها می‌ساختند. اسماعیل نیز نه در پی آن بود که دل به دلداری سپارد و گوش چشم عنایتی به زیبارویی افکند، نه هرگز اندیشه زن گرفتن در سر راه می‌داد. پدرش احمد بن اسد که 4 برادر بزرگ او را از تنهایی رهانده بود و دخترانی از بزرگزادگان را به زنی برای آنان گرفته بود، آرزو داشت که تا زنده است این یکی را نیز که به دلیل جمال و کمالش بی نهایت عزیزش می داشت در قید زناشویی کشد. ولی اسماعیل دل به این امر ننهاد و از اندرز پدر که همیشه در نظرش گرامی و محترم بود فقط در این مورد سرباز زد تا احمد دنیا را بدا گفت و این آرزو را به گور برد. امتناع وی نیز مانند امتناع رخند علاوه بر پدر و برادران بسیار کسان را که آرزو داشتند او را به دامادی برگزینند آشفته خاطر ساخت و برخی حتی شایعاتی نیز درباره او رواج دادند. اما مردم که این سخنان را میشنیدند استغفار میکردند و وجدانشان بر این پندار صحه نمیگذاشت و این به دلیل زهد و تقوای کم نظیر و پاک نهادی و فضیلت اسماعیل بود که هرگز مرتکب خطا و قصوری در هیچ چیز نمیشد و در همه مراحل و امور زندگی خود را محتاط و پرهیزکار و بلند نظر و روشندل جلوه‌گر میساخت. شبی اسماعیل پریده رنگ و آشفته نزد رخند رفت. چشمان خندان دختر به محض دیدن چهره غمزده او حزن‌آلود شد. اسماعیل خسته و بیدماغ نشست و دست خواهر را در دست گرفت. رخند گفت: چه پیش آمده است برادر؟ ملول و اندوهگینت می‌بینم. اسماعیل پس از لحظی سکوت آهی کشید و گفت: سرانجام تدبیری اندیشیدند تا ما را از یکدیگر دور کنند. رخند با غرور و سرکشی با لحنی قاطع بی آنکه لبخند زوال ناپذیرش را ناپدید سازد و بی آنکه از چگونگی این تدبیر بپرسد گفت: محال است، موفق نخواهند شد. مگر بارها با هم نگفته ایم که من و تو در 2 وجود جدایی ناپذیریم؟ مثل 2 عضو اصلی، 2 رکن اساسی از یک پیکر که حیات و بقایشان در آن است که پیوسته به هم باشند. اسماعیل با افسردگی گفت: چرا خواهر؟ پس چه میگویی؟ کدام تدبیر، کدام تزویر، کدام شیطنت یا دشمنی میتواند ما را از هم جدا کند؟ مگر پیرامون ما بین برادران یا کسان ما یا در جاهای دیگر کسی هست که خواستار مرگ ما هر دو در ذلت باشد؟ نمیدانم خواهر. برادرمان نصر فرموده است که من با یک فوج از مردان جنگی و تنی چند از بزرگان قوم عازم بخارا شوم و بار دیگر زمام حکومت آن دیار را به دست گیرم. رخند شیرین خنده‌ای زد و گفت: چه بهتر از این؟ مگر فراموش کرده ای که بخارا
چه سرزمین جانپروری است. مگر از یاد برده ای ایامی را که در جوی مولیان بودیم و روزی را که در کوشک بهجت آور آن گذراندیم و گردشی را که از آنجا تا کرمینه در آن بهشت روی زمین انجام دادیم؟ ولی بهشت برای کسی که از نیمه وجودش جدا می شود از دوزخ مهیب‌تر و کشنده تر است. جدا می شود؟ چه می گویی؟ صحبت از کیست؟ من و تو؟ مگر امکان دارد؟ پس چه؟ من مأمور شدم باید تنها بروم. صحبت از آن است که این دفعه تنها بروم تو با من نباشی. فراموش کردند که 2 سال پیش چون تو را به زودی بازگرداندند من نیز نتوانستم بمانم و به اجازه برادر بازگشتم. اکنون نمیدانم چگونه این فرمان را گردن نهم و بروم. روخن با لحن اطمینان بخشی گفت بسیار آسان است. با هم میرویم. تو نیز میایی؟ بی شبهه. اگر نصر و دیگر برادرانم مخالفت ورزند چی؟ روخن سرراست گفت چشمانش را مثل 2 چشمه فروزان نور که از دل ظلمت سر برزنند درشتر و جذابتر از همیشه به روی برادر گشود و گفت برادر، اکنون دیگر در این دنیا هیچ کس جز خود من نیست که به من فرمان دهد. 2 سال پیش ناگزیر از اطاعت بودم، اما اکنون دختری هستم که 19 سال دارم و میتوانم مثل یک مرد به میل خود زندگی کنم. هر جا که باشد و با هر کس که باشد. برادرانم ای کاش که دم از مخالفت نزنم، زیرا که حاصلی از این مخالفت نخواهند برد جز آنکه از مهرشان در دلم بکاهند. تو از جانب من به آنان اعلام کن با تو خواهم آمد و به گفته هیچ کس از این عزم باز نخواهم گشت. گفتگوها در گرفت، ولی هرچه بود در غیاب روخن بود. نصر بن احمد که مدتی مدید به اسماعیل بی‌اعتنایی کرده و اکنون نیز به وساطت دیگران با او بر سر مهر آمده بود نمیدانست در قبال تصمیم خواهرش چه گوید. روزی بیخبر بر روخن وارد شد. بوسه بر پیشانیش زد و گفت خواهر، من درباره تو آرزوهای بزرگی داشتم. روخن لبخند زنان گفت مگر میخواهید هدف این آرزوها چیزی جز سعادت من باشد؟ نه، کور گردم و به ذلت در گور روم اگر برای تو جز آرزوی سعادت داشته باشم. ولی من برادر سعادت خود را تشخیص دادم. با برادرمان اسماعیل به بخارا خواهم رفت. نصر برآشفت و دهان گشود تا چیزی بگوید، ولی نگاه مسلط و شاهانه روخن جرأتش را سلب کرد. چند لحظه خاموش ماند، سپس گفت بیاد میآوری که 2 سال پیش در حضور پدرمان صحبت از یکی از خواستگاران تو به میان آمد که از همه جهت بر دیگر خواستگارانت برتری داشت؟ نمیدانم چه میگویی برادر، به یاد ندارم. من به یادت میآورم. رافع ابن هرثمه بود. آن مرد زیبای دلاور که زهره شیر دارد و بیشبه آینده‌ای بس درخشان خواهد داشت. روخن دیده فرو بست و باز گشود و در چشمان برادرش خیره شد. مثل این بود که نمیتوانست بر مردی که نامش را شنیده بود ایرادی وارد آورد. ساکت ماند. نصر جرأت به خود داد و گفت رافع بار دیگر پیغامی محرمانه برای من فرستاده است. او داعیه‌های بزرگ و نقشه‌های عالی دارد. اگر با او پیوند کنیم و نیروهامان را با نیرویی که او همکنون دارد و بعدها بیش از آن گرد خواهد آورد متحد و هماهنگ سازیم، خواهیم توانست بر خراسان دست یابیم. در این انتظار که جوابی از روخن بشنود و نظرش را در این باره بداند ساکت ماند. ولی روخن نه قیافه عوض کرد نه حالت تازه‌ای به نگاهش داد و نه سکوتش را در هم شکست. نصر گفت به علاوه تو خوب می‌دانی که رافع دلباخته بیقرار توست. مردی است که در عشق نیز دلیر است و من می‌توانم تضمین کنم که در راه تأمین دلخواه تو و برای رساندن تو به اوج سعادت از فدا کردن سر و جان نیز دریغ نخواهد ورزید. روخن اندکی لب گشود و آهسته گفت اکنون کجاست رافع؟
نصر با امیدواری لبخند زد و با لحن شیرین گفت: در خراسان است. قوت و شوکتی به دست آورده و راه بر پیروزی‌های بزرگ گشوده است. به چه وسیله پیغام فرستاده بود؟ به وسیله یک قاصد، یک پیام محرمانه. خود نیز به اینجا خواهد آمد. رخن با همان لحن گفت: بسیار خوب. وقتی که آمد به او بگویید که من با برادرمان اسماعیل به بخارا رفتم و با گردشی که به چشمانش داد به نصر فهمان که حاضر برای شنیدن حتی یک کلمه دیگر در این باره نیست. نصر فرو ماند. اندکی به خشم آمد، ولی در مذهب او و همه برادرانش رنجاندن دل رخن کفر بود. رخن چون او را خاموش و متردد و حیرت زده دید، دست بر شانه‌اش نهاد و با شیرین زمانی گفت: خواهش میکنم برادر، در خصوص رافع با برادرمان اسماعیل هیچ مگو. او هیچ گناهی ندارد. فرمان تو را گردن نهاده است. بسیار هم شادمان است که بار دیگر به پاکدلی و صفای او ایمان پیدا کرده و حکومت بخارا را بار دیگر به او بخشیده ای. اگر کسی مستحق توبیخ و ملابند باشد منم. این من بودم که به اسماعیل اعلام داشتم که با او خواهم رفت. این را هم فراموش مکن برادر. اگر تو سرور مایی جانشین پدرمان هستی، ولی اکنون نباید در من به چشم یک کودک بنگری و باید با کمال جوانمردی به فرمان خدای بزرگ بگذاری که به اختیار خود زندگی کنم. نصر چاره‌ای جز موافقت نداشت. یک بار دیگر در دل اعتراف کرد که نمیتواند اسماعیل را از رخن جدا کند. در کار رافع ابن هرثمه نیز فرو مانده بود. اگر میتوانست رخن را راضی به مزاوجت با او کند، از جانب او ایمن میماند، ولی در غیر این صورت مسلم بود که رافع این جوان شجاع بیباک ماجراجو که هزاران تن را پیرامون خود جمع آورده و دست تسلط بر سر خراسان انداخته بود، خطری بزرگ به وجود می آورد و بی‌اعتنا به منشور خلیفه عباسی ماوراءالنهر را استیلا می کرد و دودمان سامانی را برباد می داد. این اندیشه خود را هم بر رخن فرو خواند و گفت: از آن می ترسم که سرسختی و عناد تو به قیمت حیات و هستی ما همه تمام شود. رخن با ملایمت و مهربانی گفت: نگران نباش برادر، فقط به رافع بگوی که این دختر با برادرش اسماعیل به بخارا رفته است. به زودی اسماعیل و رخن سمرقند را به اتفاق چند صد تن مرد جنگی به عزم بخارا ترک گفتند. مردم بخارا که مهر اسماعیل را در دل داشتند شاد و خندان به استقبالش شتافتند و وی در سایه توجه عموم توانست بر همه راهزنانی که در برکمد و رامتین به شرارت پرداخته بودند و قصد بخارا داشتند پیروز شود و بیش از پیش در دل مردم جای گیرد. نزدیک به 1 سال گذشت. بار دیگر مشاطه بهار تفرجگاه‌های بخارا را به زیورهای نوروزی آراست. مردم در آرزوی پیروزی غوطه‌ور در وجد و سرور بودند و زیباترین تفریحگاه‌ها را برای گشت و گذار برمی‌گزیدند. همه دل به طرب نهاده و در یک نوع بیخبری غوطه‌ور شده بودند. اسماعیل و خواهرش رخن که به نیروی زیبایی بیش از برادر بر دلها حکومت می‌کرد، در کوشک زیبای جوی مولیان اقامت داشتند. مردم بیش از همه جا به این ناحیه روی می‌آوردند که بهتر از آن در سراسر بخارا وجود نداشت. هرچه بود باغ و دشت و چمن و گلستان‌ها و درختزارها و جنگل‌ها و کوهپایه‌های بدی بود. چندین رودخانه و نهر از همه طرف این سرزمین فردوس جاری می‌شد. این نهرها در هم می‌پیچیدند و از میان یکدیگر می‌گذشتند و تماشاگهی چنان باشکوه می‌ساختند که چشم‌ها را خیره می‌کرد و دلها را به رقص درمی‌آورد.
غرش رودها و زمزمه جویبارها، قهقهه پرندگان خوش الحان، جلوه‌گری گلهای رنگارنگ و گشت و گذار و پایکوبی پیر و جوان و زن و مرد که گویی در این ایام کاری جز عشرت ندارند، به نظر می آورد که زندگی جز نقش و نگار، جز موسیقی، جز شعر و جز وجد و طرب چیزی نیست. ولی ظلمت و وحشت در کمین این روشنی‌ها و شادی‌ها بود و هنوز آفتاب حیات بخش ششمین روز فروردین آخرین دگه‌های سرخش را از میان پاره ابرها بیرون نکشیده بود که ناگهان غوغایی برخاست. فریادهای هولناک از همه مردم سرخوش و بیخبر برآمد که حسین بن طاهر با 4000 مرد خوخار ناگهان حمله کرده است. مردم از حسین بن طاهر این دزد بیرحم خاطراتی هولناک داشتند که سال پیش بخارا را غارت کرده و هزاران تن را کشته بود. مدتی بود که کسی از او خبر نداشت. در اوایل زمستان گذشته دست گریخته شنیده شده بود که این راهزن سفاک خواستار رخند خواهر زیبای اسماعیل شده و از خواهر و برادر جواب تند شنیده است. کسی نمی‌دانست که حسین چگونه خود را به این حدود رسانده و کجا کمین کرده بود که ناگهان در این روز فرخنده بر جوی مولیان حمله ور شد. هجوم در آغاز شب در گرفت. مردم بیپناه گریختند. امیر اسماعیل نیز که در کوشک جوی مولیان اقامت داشت با چند تن از نگاهبانانش شتابان به سرای امارت در بخارا بازگشت تا وسایل دفاع فراهم آورد. ولی روحی تیره و خاطری مشوش داشت و عذابی بر جانش افتاده بود که هرگز نظیرش را ندیده بود. زیرا که حسین بن طاهر در هجوم هراس‌انگیز ناگهانیش پیش از هر جای دیگر بر کوشک دست یافته و پیش از هر کار دیگر رخند زیبا را ربوده و برده بود. اسماعیل از این ماجرا هنگامی خبر یافت که جوی مولیان را پشت سر نهاده بود. در نخستین فرصت بین اطرافیان خود که نگهبانان وفادار و تنی چند از فداییانش بود جستجو کرد و رخند را نیافت. حمله صاعق آسای راهزن شریر هنگامی در گرفته بود که رخند برای ادای فریضه به حجره خود رفته بود. نگهبانان مدخل کاخ که بیخبر از همه جا در شادی مردم شرکت جسته بودند تا به خود آمدند کشته شدند. دزدان به درون ریختند. اسماعیل و یارانش همینقدر مجال یافتند که از در دیگر بیرون روند. به خیالش نیز نمی‌گذشت که خواهرش در کاخ مانده باشد. دختر زیبا به نماز ایستاده و گرم راز و نیاز با آفریدگار یگانه بود که حسین بن طاهر و چند مرد زورمند دیگر گرفتندش و دست و پا و دهانش را بستند. اسماعیل در آن لحظه که از هجوم ناگهانی راهزنان خبر یافته و مقاومت را با عده انگشت شماری که همراه داشت بی حاصل و خطرناک دیده و فرمان حرکت سوی مقر فرماندهیش داده بود، بیش از هر چیز دیگر به یاد خواهرش بوده و مسلم دانسته بود که او نیز با فداییان و نگهبانان از کاخ خارج شده است. هنگامی به غفلت و اشتباه خود پی برد که یک میدان از جوی مولیان دور شده بودند و صدای صم اسبان صدها سوار را که دنبالشان شتافته بودند از دور میشنیدند. اسماعیل با وحشت و اضطراب فریاد برآورد: خواهرم، پس خواهرم! یکی از همراهان که از دوستان صدیقش بود گفت: چاره دیگری نیست جز آن که به خدای بزرگ بسپاریمش. ولی او گرفتار خواهد شد، کشته خواهد شد یا... مرد صدیق نگذاشت اسماعیل کلامی را که بر لب داشت تمام کند و گفت: امیر، تو یک مرد هستی، یک جوان مرد، یک امیر عاقل، یک فرمانفرمای بزرگ و توانا که هزاران هزار تن مردم بیپناه و بیگناه از خردسالان شیرخواره گرفته تا سالخوردگان بیچاره امید در تو بسته و در سایه بزرگواری و همت تو آرمیدن.
کمال خودخواهی و ظلم است اگر به خاطر یک تن، هرچند آن یک تن خواهر گرانمایه‌ات باشد، خودت و گروهی از یارانت را در خطر مرگ افکنی و مردم را در تنگنای عذاب و بدبختی و نابودی اندازی. با این دزدان خواهم جنگید، یک تنه با صدها تن مقابل خواهم شد. شبهه‌ای نیست که امیر شجاعت و رادمردی را از پهلوانان باستان به یادگار دارد، ولی راهزنان چند هزار تن هستند و شمار همراهان ما به 100 تن نمی‌رسد. خطای محض است که خود را در مهلکه افکنی. شرط مردانگی چیست؟ بگو شرط مردانگی چیست؟ این است که امیرزاده رخن را به خدا بسپاری و با نهایت شتاب خود را به بخارا رسانی و به تجهیز و آماده کردن سپاهیان برای دفع این بلیه ناگهانی پردازی. اسماعیل که خواه نخواه اسب میتاخت، نفس زنان تکرار کرد: ولی خواهرم گرفتار خواهد شد، کشته خواهد شد. مرد صدیق کوشید تا سر به گوش او نزدیکتر کند و گفت: من میتوانم به امیر اطمینان دهم که آسیبی بر امیرزاده رخن وارد نخواهد آمد. خب دیگه زمان به من اجازه نمیده بیشتر از این افسانه زیبا، این کتاب زیبا و این داستانهای ایرانی و فارسی برای شما بخونم. امیدوارم اگر خوشتون اومده برای خودتون تهیه کنید و تا انتها بخونید و لذت این کتاب رو به خودتون هدیه بدید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعد، خدا نگهدارتون.